چیز ویژه‌ای نبود، فقط یک سکونتگاه لاتین بود مثل بقیه شهرهای شبه جزیره ایتالیا، اما مردمانی داشت با انگیزه و بلند پرواز و در آرزوی گسترش سرزمینشون. اونها شهر رو دوباره ساختن، بزرگتر و بهتر از همیشه، با اراده‌ای قوی‌تر. دیگه تنها ایتالیا تو دید رومی ها نبود، بلکه اروپا در افق دید اونها قرار داشت. اونها نمیدونستن چه آینده‌ای در انتظارشونه، ولی انگیزه بالا و آرزوهای بزرگشون بهشون نیروی پیروزی توی هر مبارزه‌ای رو میداد و همین کافی بود. در واقع سقوط روم هرگز اون رو نابود نکرد، بلکه روم رو دوباره ساخت. این ویدیو سومین قسمت تاریخ رومه. اگه دوست دارید تاریخ روم رو از ابتدای تأسیس شهر روم، دوره 300 ساله پادشاهی، سقوط پادشاهی روم و تولد جمهوری روم تا اواسط دوره جمهوری بدونید، 2 قسمت قبلی رو ببینید و بعد بیایید اینجا با هم دیگه ادامه بدیم. سابسکرایب کانال، لایک و کامنت رو هم همین اول ویدیو مرحمت کنید لطفاً. من گارانتی میکنم که پشیمون نشید. خب از نظر زمانی تقریباً 300 سال قبل از میلاد هستیم و جمهوری روم در حال فتح و فتوح سرزمین‌های دیگه و به اصطلاح مستعمره سازی هست و تونسته بر ایتالیای مرکزی تسلط پیدا بکنه. جمهوری روم به تدریج در حال تبدیل شدن به یکی از قدرت‌های بزرگ ایتالیا بود و حالا هدف اصلی رومی‌ها فتح جنوب ایتالیاست و تسلط بر مناطق یونانی نشین مگنا گراسیا. این مناطق تحت تسلط شهرهای یونانی قرار داشتند و به صورت مستقل اداره می‌شدند، ولی دائم با همدیگه درگیر بودند. تارنتوم یکی از مهمترین این شهرهای یونانی بود و بیشتر از همه از نفوذ رومی‌ها نگران بود. تنش‌ها بین تارنتوم و روم در سال 290 قبل از میلاد به اوج خودش رسید. در همین زمان در شرق دریای آدریاتیک سرزمینی بود به نام پادشاهی اپیروس تحت فرماندهی پیروس. اپیروس شمال غربی یونان و جنوب آلبانی امروزی بود. پیروس پسرعموی اسکندر بود و بعد از ماجراجویی‌ها و شکست‌ها و پیروزی‌های متعدد نظامی به یکی از ژنرال‌های برجسته یونان تبدیل شده بود. تارنتوم از پیروس خواست که بیاد بهشون کمک بکنه و اون هم بعد از اینکه با پیشگوی دلفی خودش مشورت کرد تصمیم گرفت که به ایتالیا لشکر بکشه. فرصت رو هم غنیمت شمرد تا با دفاع از تارنتوم شاید بتونه به مگنا گراسیا و حتی سیسیل دست پیدا بکنه و اونجاها رو تصرف بکنه. در اصل میخواست از این طریق با استفاده از ثروت عظیم این سرزمین‌ها مقدونیه و یونان رو دوباره تحت کنترل خودش در بیاره و به قدرت بیشتری برسه. در سال 280 قبل از میلاد پیروس با ارتشی متشکل از 25,000 سرباز وارد ایتالیا شد. پیروس همچنین سلاح‌هایی به همراه داشت که رومی‌ها تا اون موقع یه چنین چیزی ندیده بودند، فیل‌های جنگی. اون از مزدورانی از قبایل محلی مثل سمنایت‌ها هم به خدمت گرفت. با حمایت‌های محلی تونست نیرویی به تعداد 35,000 نفر رو فرماندهی بکنه. رومی‌ها به سرعت واکنش نشون دادن و ارتش خودشون رو که متشکل از 80,000 سرباز بود به 4 دسته تقسیم کردند تا از پیوستن قبایل دیگه به پیروس و حمله به شهرهای اصلی جلوگیری کنند. 2 گروه به شمال و شرق رفتند، 1 گروه در روم موندند برای دفاع از روم و گروه 4 هم به سمت لشکر پیروس تاخت. گروهی از ارتش روم که در برابر پیروس صف آرایی کرد 45,000 نفر بود و اینجوری بود که جنگ‌های پیروسی آغاز شد. در اولین نبرد نیروهای پیروس و رومی‌ها به مصاف همدیگه رفتند. فالانژهای یونانی و لژیون‌های رومی به شدت با همدیگه درگیر شدند و
در ابتدا نبرد به نفع هیچ کدوم از طرفین نبود. در کشاکش نبرد سربازان یونانی به اشتباه فکر کردن که پادشاهشون کشته شده و روحیه‌شون به شدت تضعیف شد، اما پیروس به سرعت خودشون رو به اونها نشون داد و روحیه نیروهاش رو بازیابی کرد. در این لحظه پیروس سلاح مخفی خودش رو به میدون آورد: فیل‌های جنگی. این حیوانات عظیم برای رومی‌ها ناشناخته و ترسناک بودند و به سرعت صفوف سوار نظام رومی از هم پاشیده شد. ارتش روم در هرج و مرج فرو رفت و شکست خورد. با اینکه پیروس پیروز این جنگ شد، ولی دید که تلفاتش خیلی زیاده و بیشتر از اون چیزیه که انتظار داشت. اگرچه رومی ها هم شکست خورده بودن، اما به سرعت نیروهای جدیدی جایگزین کردند، در حالی که پیروس چنین فرصتی رو نداشت. اون با وجود پیروزی‌هاش متوجه شد که ادامه جنگ با روم بسیار دشوارتر از اون چیزی بود که تصور می‌کرد. پیروس تصمیم گرفت به جای ادامه جنگ در جنوب به سمت روم حرکت کنه و این بار حمله رو اون شروع کنه، ولی خبر نداشت که رومی‌ها با اتروسکی‌ها صلح کردند و پیروس حمایت اتروسکی‌ها رو نداره. ولی با این حال رفت به سمت روم و با دفاع جانانه رومی‌ها و فقدان حمایت محلی روبرو شد و باعث شد که در موقعیت آسیب پذیری قرار بگیره و ناچار به عقب نشینی شد. 1 سال بعد دوباره پیروس نیرو جمع کرد و به جنگ رومی‌ها رفت. اما این بار رومی‌ها با ساخت واگن‌های مخصوص برای مقابله با فیل‌های جنگی آماده بودند. نبردی شدید در گرفت و در نهایت فیل‌های جنگی پیروس بار دیگه نقش تعیین کننده ایفا کردند و باز هم پیروزی رو برای پیروس به ارمغان آوردند. اما این پیروزی هم بهای سنگینی داشت. پیروس با از دست دادن هزاران نفر از نیروهاش، به ویژه فرماندهان کهنه‌کار، متوجه شد که ادامه این جنگ براش غیر ممکنه. پیروس بعد از این نبرد گفته بود که اگر یک پیروزی دیگه در مقابل رومی ها به دست بیارم کاملا نابود میشم. اینجا بود که اصطلاح پیروسی به معنای پیروزی که با هزینه‌های بسیار سنگین به دست میاد به وجود اومد. پیروس دید که از پس این رومی‌های چغر بدبدن بر نمیاد. برای همین رفت سراغ سیراکوزا که یکی از شهرهای سیسیل زیر نفوذ یونانی‌ها بود و از اونها درخواست کمک کرد. اون زمان نیمه غرب سیسیل در سیطره کارتاژها بود که جلوتر راجع بهشون مفصل میگم کیا بودن، و سیراکوزا و چند شهر شرقی دیگه دست یونانی‌ها بودن. سیراکوزا خودش با کارتاژها درگیر شده بود و کارتاژها شهر رو محاصره کرده بودند. وقتی پیروس دید که سیراکوزا در محاصره کارتاژ هاست، لشکر کشید به سیسیل و محاصره رو شکست. سیراکوزا با سپاسگزاری از پیروس اونو به عنوان پادشاه اون منطقه اعلام کرد. حالا بماند که بسیار پادشاه مستبدی شد و مردم رو واقعا جون مردم رو به لبشون رسوند. خلاصه بعد از مدت کوتاهی پیروس با ارتشی تقویت شده از سیراکوزا و متحدان محلی به سمت غرب حرکت کرد و سرزمین‌های تحت کنترل کارتاژ رو تسخیر کرد و فقط بندر مهم لیلیبیون دست کارتاژها باقی موند. پیروس خیلی دوست داشت که کارتاژها رو از جزیره سیسیل به طور کلی بیرون بکنه و حتی به سرزمین‌های کارتاژ در آفریقا حمله بکنه، ولی فهمید که بدون یک ناوگان دریایی عظیم نمیتونه حتی بندر لیلیبیون رو تصرف بکنه، چه برسه به سرزمین‌های کارتاژ در شمال آفریقا. خلاصه پیروس که به تدریج منابع و نیروی انسانیش رو از بخش‌های سیسیل مختلف سیسیل و اینور و اونور جمع کرده بود، حکومتش رو به یک دیکتاتوری نظامی تبدیل کرد که باعث شد در سیسیل بسیار نامحبوب بشه
و با افزایش نارضایتی‌ها پیروس به فکر این افتاد که جزیره رو ترک بکنه. از طرفی هم شنیده بود که رومی‌ها در نبود اون کلیه مناطق مگنا گراسیا رو گرفتند و برای همین به سرزمین اصلی ایتالیا برگشت و با اون ارتش کوچیکی که براش باقی مونده بود و فقط با تکیه بر فیل‌های جنگیش به مصاف ارتش رومی ها رفت. اما این بار فیل‌ها به دادش نرسیدند و در جریان نبرد باعث ایجاد هرج و مرج در ارتش خود پیروز شدند و پیروزی رو به رومی ها هدیه کردند. پیروس بیش از نیمی از ارتش خودش رو از دست داد و بالاخره تصمیم گرفت که جنگ رو رها کنه و به سرزمین خودش اپیروس برگرده. هرچند او در طول جنگ‌هاش با رومی‌ها و کارتاژها سابقه درخشان از پیروزی‌ها داشت، اما نتونسته بود هیچ سرزمینی رو تصرف بکنه و تنها شهری که بهش وفادار موند تارنتوم بود. خلاصه بعد از این همه جنگ و بگیر و ببند و اینها دست از پا درازتر و بدون هیچ دستاوردی به اپیروس برگشت. میگم این خیلی بلند پرواز بود و بعد از بازگشت به اپیروس ارتش خودش رو تقویت کرد و در سال 274 قبل از میلاد دوباره پادشاه مقدونیه شد. پایان خیلی تلخی هم داشت. این اپیروس توی جریان یکی از جنگ‌های داخلیش توی خیابون‌های تنگ شهر داشت میچرخید و میجنگید که یک زن از بالای بام خونهش یک آجر میندازه روی سر این پادشاه پیروس و اون فلج میشه و میفته زمین و فلج میشه و بعد هم تو همون خیابون‌ها توی گلولای سرش از تنش جدا میشه. بعد از مرگ پیروس تارنتومی ها به روم تسلیم شدند و رومی ها کنترل کامل جنوب ایتالیا رو به دست گرفتند. در همین دوران روم که به تازگی کنترل ایتالیا رو تثبیت کرده بود با یک چالش جدید روبرو شد. قدرت بزرگ مدیترانه غربی یعنی کارتاژ. کارتاژ که در سال 814 قبل از میلاد توسط فینیقی‌ها در شمال آفریقا تأسیس شده بود، به تدریج به یک امپراتوری بزرگ تبدیل شد و در قرن سوم قبل از میلاد مناطق وسیعی از شمال آفریقا، جنوب اسپانیا، جزایر کورسیکا و ساردینیا و مهمتر از همه بخش غربی سیسیل رو تحت کنترل خودش داشت. مرکز این امپراتوری شهر کارتاژ بود که در نزدیکی تونس امروزی قرار داشت. نزدیک بودن سیسیل به شبه جزیره ایتالیا باعث شد که روم نسبت به حضور کارتاژ نگران بشه. این نگرانی‌ها منجر به آغاز اولین جنگ پونیک در سال 264 قبل از میلاد شد که آغازگر یک سری جنگ‌های طولانی و خونین بود بین این دوتا قدرت. در جنگ اول پونیک رومی‌ها می‌خواستند سیسیل رو تصرف کنن، اما بدون یک نیروی دریایی قدرتمند این کار تقریباً غیر ممکن بود. رومی‌ها جنگجویان زمینی ماهری بودند، اما تا اون موقع تجربه‌ای در نیروی دریایی نداشتند و اومدن چیکار کردن؟ اومدن از بقایای یک کشتی کارتاژی غرق شده به عنوان الگو استفاده کردن و نیروی دریایی خودشون رو اینطوری ساختن، یعنی مهندسی معکوس کردن. رومی ها در نهایت کارتاژ رو شکست دادند و در سال 241 قبل از میلاد کارتاژ مجبور شد از سرزمین های خودش در سیسیل صرف نظر بکنه و به روم غرامت هم پرداخت. سیسیل به اولین استان رومی تبدیل شد و سیسیلیا نام گرفت و به زودی هم بعد از اون کورسیکا و ساردینیا هم در تصرف رومی ها در اومدند. کارتاژ به تدریج به فکر انتقام افتاد و تحت فرماندهی بزرگترین ژنرال خودشون که به هانیبال شهرت داشت به شهر تحت نفوذ روم در اسپانیا به نام ساگونتوم حمله کرد که باعث جنگ دوم پونیک در سال 218 قبل از میلاد شد. استراتژی هانیبال این بود که به جای حمله از دریا
از طریق آلپ عبور کنه و روم رو در شمال هدف حمله قرار بده. اون در طول مسیر خودش به سمت روم ارتش رومی ها رو شکست داد و نبرد کانا یکی از معروفترین این نبردها بود که در اون رومی ها نزدیک به 50,000 نفر رو از دست دادن و حدود 20,000 نفر دیگرشون هم اسیر شدند. با این حال رومی ها که روحیه جنگجویی بالایی داشتن و مقاومتشون هم زیاد بود، خودشون رو بازسازی کردن سریع و به تدریج پیشروی هانیبال رو متوقف کردن تا سال 206 قبل از میلاد رومی ها موفق شدند که ارتش کارتاژ رو از ایتالیا خارج کنند و بعد هم به فکر حمله مستقیم به طور کلی به خود کارتاژ افتادند. در سال 202 قبل از میلاد رومی ها در نبرد زاما هانیبال رو به طور قاطع شکست دادند و جنگ به پایان رسید. 1 سال بعد با امضای پیمان صلح اسپانیا به یکی دیگه از استانهای روم تبدیل شد و روم به عنوان قدرت اصلی مدیترانه غربی شناخته شد. نیم قرن بعد در سال 149 قبل از میلاد روم با متهم کردن کارتاژ به نقض پیمان حمله دیگه‌ای رو آغاز کرد و در این حمله که توسط سیاستمداران تهاجمی‌تر روم مثل کاتو هدایت می‌شد منجر به جنگ سوم پونیک شد. این جنگ 3 سال طول کشید تا اینکه در سال 146 قبل از میلاد شهر کارتاژ به طور کلی نابود شد. تمام ساختمان‌های این شهر به آتش کشیده شد و بیش از 50,000 نفر به بردگی فروخته شدند. سرزمین‌های کارتاژ در شمال آفریقا هم به استان آفریقا تحت نظارت و نفوذ روم تبدیل شد. بعد از تصرف سرزمین‌های کارتاژ، توجه روم به شرق و دنیای یونانی مدیترانه شرقی معطوف شد تا اینکه سال 148 قبل از میلاد رومی‌ها سرانجام مقدونیه رو هم تسخیر کردند و اونجا رو هم به فتوحاتشون اضافه کردند. در سال 133 قبل از میلاد روم به گسترش خودش به سمت شرق ادامه داد و برگامون یا برگامای کنونی در شرق ترکیه رو هم فتح کرد. با پیروزی تو این جنگ‌ها روم نه تنها به قدرت برتر مدیترانه در غرب تبدیل شد، بلکه به مدیترانه شرقی هم دست پیدا کرد و پایه‌گذار یکی از بزرگترین امپراتوری‌های جهان باستان شد. حالا یکم ببینیم در درون خود شهر روم چه خبر بود. جمهوری روم یک جمهوری دموکراتیک نبود. درسته که سنا داشتن، اما سناتورها از اشراف و طبقه بالای جامعه بودند و در حقیقت یک جمهوری اولیگارشی حاکم بود. سیستم اولیگارشی هم همچنان که میدونیم در همین حالا هم در بسیاری از کشورها حاکمه و قشر متوسط رو از نظر اقتصادی ضعیف و قشر ضعیف رو آسیب پذیرتر میکنه. توی اون زمان هم روم همینطور عمل کرد و از آغاز قرن دوم قبل از میلاد قدرت بین 2 گروه از اشراف به چالش کشیده شد. اپتیمات ها که نماینده بخش محافظه‌کار سنا بودند و پوپولارها که برای به دست آوردن قدرت به کمک طبقه پایین شهری متکی بودند. توی اون دوره یکی از مشکلات بزرگ جامعه رومی تمرکز زمین‌های کشاورزی در دست طبقه اشرافزاده ها و نخبه ها بود. بسیاری از زمین‌های عمومی که باید به طور عادلانه بین شهروندای رومی تقسیم می‌شد، توسط اشراف و طبقات ثروتمند تصاحب شده بود. این وضعیت باعث شده بود که بخش بزرگی از دهقانان و سربازان رومی زمین‌های خودشون رو از دست بدن و به فقر کشیده بشن، در حالی که اشراف قدرت و ثروت خودشون رو از طریق این زمین‌ها افزایش میدادن. این مشکل ارزی در کنار افزایش نابرابری‌های اقتصادی و اجتماعی و بحران‌های مالی
جمهوری روم رو دچار مشکلات بزرگی کرده بود. بسیاری از شهروندان فقیر دیگه امکان تأمین معیشت نداشتند و به زندگی در شرایط نامناسب در شهر روم روی آورده بودند. برادران گراکوس، تایبریوس و گایوس دو سیاستمدار رومی در دوران جمهوری روم بودند و به دلیل تلاش‌های بسیار زیادشون برای انجام اصلاحات ارضی و بهبود وضعیت اقتصادی و اجتماعی در بین طبقات پایین جامعه شناخته میشن. اصلاحات اونها به ویژه در مورد توزیع زمین‌های عمومی به نفع فقرا نقش مهمی در تاریخ جمهوری روم ایفا کرد و به بحران‌های اجتماعی و سیاسی اون دوره دامن زد. تایبریوس گراکوس، برادر بزرگتر، اولین کسی بود که تلاش کرد اصلاحات ارضی رو در جمهوری روم به اجرا بگذاره. اون در سال 133 قبل از میلاد به عنوان تریبون مردم انتخاب شد و در همون سال تلاش کرد تا اصلاحاتی در زمینه توزیع زمین‌های عمومی بین مردم عادی انجام بده. تایبریوس طرحی ارائه کرد که به موجب اون زمین‌های عمومی که توسط اشراف به صورت غیرقانونی تصاحب شده بودند باز پس گرفته می‌شدند و به دهقانان و همینطور به سربازانی که زمین نداشتند بین اونها تقسیم می‌کردند. این طرح قرار بود به بازسازی کشاورزی و تامین معیشت دهقانان هم کمک بکنه. اصلاحات تایبریوس گراکوس با مخالفت شدید طبقه اشراف و نخبگان مواجه شد و اشراف که بخش بزرگی از زمین‌های عمومی رو تصاحب کرده بودند حاضر نبودند که زمین‌های خودشون رو از دست بدن. در نتیجه با طرح‌های تایبریوس به شدت مخالفت کردند. در جریان درگیری‌های سیاسی تایبریوس گراکوس و طرفدارانش در یک حمله خشونت‌آمیز به مجلس پلبی‌ها کشته شدند. 10 سال بعد از مرگ تایبریوس برادر کوچکترش گایوس به عنوان تریبون مردم انتخاب شد و اون هم تلاش کرد تا اصلاحات برادرش رو ادامه بده. گایوس نه تنها بر اصلاحات ارضی تاکید داشت بلکه طرح‌های گسترده‌ای رو در زمینه‌های دیگه هم ارائه کرد. گایوس تلاش کرد تا اصلاحات ارضی برادرش رو به طور کامل اجرا بکنه و زمین‌های عمومی رو به دهقانا و شهروندها که زمین نداشتن بین اونها تقسیم بکنه. اون همچنین قانونی رو تصویب کرد که به موجب اون غلات با قیمت پایینتری به شهروندا فروخته میشد تا فقرای رومی از گرسنگی نجات پیدا بکنن. گایوس حتی پیشنهاد داد که حقوق شهروندی به ساکنان بعضی از شهرهای متحد روم هم داده بشه که این اقدام هم با مخالفت اشرافزاده ها روبرو شد. گایوس همچنین به اصلاحات در نظام قضایی و مالیاتی پرداخت و سعی کرد نفوذ اشراف در دادگاه رو کاهش بده. گایوس گراکوس هم با مخالفت شدید اشرافزاده ها و طبقه نخبه ها روبرو شد. اون تلاش کرد تا قدرت مردم عادی رو در برابر اشرافزاده ها افزایش بده، اما این اقدامات باعث شد که طبقه حاکم با اون دشمنی پیدا بکنند. در نهایت در سال 121 قبل از میلاد بعد از شورش ها و درگیری های سیاسی گایوس گراکوس هم توسط طرفداران اشرافزاده ها کشته شد و مرگ او پایان جنبش اصلاحات گراکوس ها بود. این ماجراها به خوبی نشون دهنده شدت اختلافات طبقاتی و سیاسی در جمهوری روم بود. تلاش‌های این دو برادر تأثیرات عمیقی بر تاریخ جمهوری روم گذاشت. جنبش اونها نشون داد که مشکلات اجتماعی و اقتصادی عمیقی در روم وجود داره که باید حل بشه. همچنین اصلاحات اونها به شدت نابرابری‌های طبقاتی رو برجسته کرد و به تشدید بحران‌های سیاسی در جمهوری روم منجر شد. در سالهای بعد نارضایتی مردم و برده‌ها اوج گرفت و جنگ‌های داخلی به راه افتاد که از مهمترین اونها شورش برده‌ها به رهبری اسپارتاکوس بود که این شورش به رهبری کراسوس سرکوب وحشتناکی شد
حالا شاید توی یک ویدیو جداگانه داستانش رو تعریف کنم. در دهه‌های بعد روم دچار جنگ‌های داخلی متعددی شد، چرا که افراد قدرتمند به دنبال شکوه و قدرت بیشتر بودند. یکی از کنسول‌های روم اومد مشکل رو مثلا حل کنه. اومد ساختار ارتش رو اصلاح کرد. به جای استفاده از کشاورزان کوچیک، داوطلبان بی‌زمین رو از مناطق شهری و روستایی استخدام کرد و ارتش رو اینجوری تجهیز کرد. اون به این سربازان وعده زمین در ازای خدمت داد. با گذشت زمان ارتش‌ها حرفه‌ای‌تر شدند و وفاداری این سربازها به ژنرال‌هاشون بیشتر بود تا به دولت روم. این تغییر در ساختار ارتش باعث شد که ژنرال‌های نظامی با پشتیبانی ارتش‌های خودشون و سربازان خودشون قدرت بیشتری به دست بیارن و به یک نیروی بی‌ثبات کننده برای جمهوری روم تبدیل بشن. پایان تدریجی جمهوری روم در حدود 60 قبل از میلاد با ظهور اولین تریومویرات آغاز شد. یک ائتلاف از 3 فرد قدرتمند، کراسوس، پومپی و جولیوس سزار. این 3 ژنرال برای دور زدن موانع قانونی و به زور پیش بردن اهداف سیاسی خودشون همدیگر رو حمایت می‌کردند. یادمون باشه داریم از زمانی از تاریخ روم حرف میزنیم که دارن با جنگ و لشکرکشی سرزمین‌های دیگر رو فتح میکنن و قلمروشون رو بزرگ و بزرگتر میکنن. یعنی هرچی فتوحات و پیروزی‌ها بیشتر، این فرمانده ها مهمتر و محبوبتر. از طرفی سربازا هم به فرمانده هاشون بیشتر وفادار بودن تا به حکومت. کراسوس به عنوان یکی از ثروتمندترین مردان روم شناخته میشد و بعد از پیروزی بر شورش بردگان به شهرت بیشتری هم دست پیدا کرده بود. اون اولین آتش نشانی روم رو ایجاد کرد، اما تیمش فقط در صورتی آتش رو خاموش میکردن که مالک ساختمون ملکش رو به کراسوس بفروشه. کراسوس به شرق رفت و اونجا در سال 53 قبل از میلاد در تهاجم ناموفق به امپراتوری پارت که ایران عزیزمون باشه کشته شد. پومپی که نام خودش رو از اسکندر گرفته بود، الهام گرفته بود، ژنرالی بیرحم و برجسته بود که در جنگ‌های مختلف از جمله در اسپانیا فرماندهی اون جنگ‌ها رو در اون منطقه انجام داده بود و بعد هم فرماندهی استانی اسپانیا رو به عهده گرفت. و اما جولیوس سزار هم شد فرمانده گال. گال به منطقه‌ای در اروپای غربی میگفتند که شامل فرانسه، بلژیک، لوکزامبورگ و بخش‌هایی از سوئیس، هلند، آلمان و شمال ایتالیای امروزی میشد. سزار با لشکر عظیمی که داشت تمامی این مناطق رو تحت تسلط روم در آورده بود. برای جولیوس سزار فکر کنم بهتره که حتما یک ویدیو جداگانه درست کنم. فتح گال سزار رو بسیار قدرتمند و محبوب کرد که منجر به یک جنگ داخلی دیگه علیه سنا و پومپی شد. سزار به مدت 4 سال با حامیان پومپی جنگید تا اینکه سرانجام در سال 45 قبل از میلاد به پیروزی رسید. پومپی به مصر فرار کرد و اونجا هم فرعون مصر که در اون زمان از تبار بطلمیوسی ها بود به قتل رسید. سزار بعد از این پیروزی خودش رو به عنوان دیکتاتور مادام العمر منصوب کرد، اقدامی که به طور مستقیم اشرافزادگان رو تهدید می‌کرد. اون اصلاحات متعددی هم انجام داد، از جمله توزیع زمین به فقرا، افزایش تعداد اعضای سنا به 900 نفر و همینطور اصلاح تقویم رومی که این تقویم جولیانی بیش از 1600 سال در جهان غرب غالب بود. گروهی از سناتورها باور داشتند که سزار قدرت بیش از حدی به دست آورده و به نوعی تهدید برای جمهوری روم تبدیل شده. برای همینم تصمیم به ترور سزار گرفتند و در سال 44 قبل از میلاد در تئاتر پومپی
با ضربات چاقو اون رو به قتل رسوندن. یه چیز جالب بگم، جولیوس سزار هنوز هم که هنوزه برای بسیاری از مردم روم شخصیت دوست داشتنی و قابل احترامیه. توی رومن فروم یک معبدی هست که البته خرابه‌ای بیش ازش باقی نمونده، ولی یک جایی داره که محل دقیق سوزانده شدن پیکر سزاره. مردم هنوز دستگل میبرن اونجا، سکه میندازن و این چیزا. حالا بازم توی ویدیویی که مربوط به رومن فروم هست مفصل راجع به این معبد توضیح میدم و عکساش هم با هم دیگه میبینیم. بعد از مرگ سزار دومین تریومویرات تشکیل شد. اکتاویان، پسرخوانده سزار، مارک آنتونی و مارکوس لپیدوس دو حامی اصلی سزار. اونا موفق شدن در یک نبردی در سال 42 قبل از میلاد قاتلان سزار رو شکست بدن و اونها رو به سزای عملشون برسونن. بعد هم امپراتوری رو بین خودشون تقسیم کردن، اما این اتحاد طولانی مدت نبود. لپیدوس در سال 36 قبل از میلاد به تبعید فرستاده شد و روم به دو بخش اصلی تقسیم شد. بخش غربی تحت کنترل اکتاویان قرار گرفت و بخش شرقی تحت کنترل مارک آنتونی. رقابت و نفرت بین آنتونی و اکتاویان باعث شد که این دو مرد به سمت یک جنگ داخلی دیگه حرکت کنند. مارک آنتونی با کلئوپاترا هفتم ملکه مصر و معشوقه سابق سزار ازدواج کرد و مصر رو به عنوان پایگاه خودش برای تسخیر روم قرار داد. اما در سال 31 قبل از میلاد اکتاویان موفق شد نیروی دریایی مشترک مارک آنتونی و کلئوپاترا رو در نبرد آکتیوم شکست بده. در سال 30 قبل از میلاد بعد از شکست مارک آنتونی و کلئوپاترا در نبرد آکتیوم، اکتاویان اونها رو تا مصر دنبال کرد و در نبرد اسکندریه هر دوی اونها، مارک آنتونی و کلئوپاترا، خودکشی کردند. مصر به عنوان استان رومی مصر به روم ضمیمه شد و این رویداد پایان سلسله بطلمیوسی و تنها بازمانده پادشاهی‌های هلنیستی بود. بعد از این پیروزی اکتاویان که برادرزاده جولیوس سزار بود به نظر می رسید که قصد بازگرداندن جمهوری رو داره. اون در سال 27 قبل از میلاد اعلام کرد که جمهوری باز خواهد گشت، اما محبوبیت اون و کنترل اون بر ارتش باعث شد که اکتاویان به تنها فرمانروای روم تبدیل بشه. سنا خودش به اون لقب آگوستوس به معنی باوقار یا بسیار محترم، لقبی که فقط برازنده خدایان بود، رو داد. همچنین به اکتاویان عنوان امپراتور هم داده شد که منجر به آغاز امپراتوری روم شد، دوره‌ای که امپراتورها با حفظ ظاهر جمهوری و ثبات بر روم حکومت می‌کردند. سال 27 قبل از میلاد جمهوری روم افول پیدا کرد و امپراتوری ظهور پیدا کرد. امپراتوری که از غرب مدیترانه تا شرق مدیترانه رو در بر گرفت و فقط از یک شهر کوچیک، از یک سکونتگاه شبانی بر تپه‌های پالاتین شروع شد.